درود بر همگی. در این جلسه آموزشی در رابطه با شناخت وسایل کاری قنادی میخوایم با هم صحبت کنیم. وسایلی که مورد نیاز اولیه هر قنادی هست و لازم دونستم که شما عزیزان اول وسایل خودتون رو بشناسین و بعد شروع به کار کنیم. میریم که با هم شروع کنیم. ما توی قنادی 3 نوع روغن داریم. البته کره هم اگه حساب کنیم جزو آمارمون که من توی این بساط نیاوردم، با ما میشه 4 مدل. وسایلی که بیشتر مورد نیازمون روغن 50 یا به عبارتی بهش میگن روغن معمولی یا روغن 16 کیلویی که معمولا به نام روغن معمولی شناخته میشه. این روغن صافه، میبینیم بچه ها، دون نداره، بیشتر مصارف خشک داره، مثلا برای گرفتن خمیر خشک، لایی، بعد انواع شیرینی های برنجی، خونگی، بهشتی، مصارفشون معمولا همشون نخودچی از این روغن استفاده میشه. بافت نرمی داره، چربی بالایی داره و روغن خیلی خوبیه، ولی چون یه حالت نرمی داره و زود نرم میشه، به خاطر همون لا رفتن روغن ها مثلا دانمارکی یا کره‌ای استفاده نمی کنیم، چون بافتش نرمه، سریع شل میکنه. به خاطر همین از این روغن واسه لای دانمارکی، کره‌ای یا مثلا باقلاوا استفاده نمی کنیم. روغن بعدیمون مارگارینه. مارگارین در اصل کره گیاهیه که از این روغن برای لا رفتن خمیرهای دانمارکیمون استفاده میکنیم. این روغن گیاهیه، عطر و بوی کره میده. نسبت به این روغن 50 بافتش سفته، این بافت نرمه، میبینی؟ خب ولی بافت مارگارین نسبت به اون سفته و یه حالت کشداری داره، متوجهیم، و بوی کره میده. کره گیاهی طبیعی نیست. از این نوع روغن برای لا رفتن شیرینی‌های دانمارکی، کروسان استفاده میشه. البته اگه میخوان کیفیت طعم و عطر خوبی گرفته بشه، شما میتونید از خود کره هم استفاده کنید، ولی اون موقع باید وسط هر لایی که میخوان شما لا برید واسه خمیرتون، باید از یخچال استفاده کنید. یعنی خمیرتون لا برید، بذارید داخل یخچال خودشو بگیره، بعد اینکه خودشو گرفت اون موقع دوباره ازش استفاده کنیم. روغن سومی که داریم روغن کره‌ایه. حالا بعضی کارخونه ها به اسم روغن طلایی 44 معروفه، بعضی هم مثل پامچا که این الان مارگارینش بود، کره‌ایش هم موجود داره. خب حالا با اسمشون کاری نداریم. روغن کره‌ایه. روغن کره‌ایمون همون شبیه مارگارینه، ولی عطر بوی کره نداره. این دیگه روغنه، گیاهی هم نیست، این روغنه. ولی با این حساب که روغن 50 ما که همون روغن 16 کیلویی معمولیه، نرمه، شله، این برعکس اون سفته.
ببینید فشار میدن میشکنه، سفت. اینا مثلا توی تابستون همین حالت میتونیم لای خمیر بذاریم استفاده کنیم ازشون، ولی تو زمستون اینا خیلی سفت میشن، مجبوریم زیر بردن بکوبیم نرم بشه، بعد بذاریم لای خمیر، یا شب هنگام توی جای گرمتر بذاریم یه نمه به دمای محیط برسه، بعد ازش استفاده کنیم. از این روغن کره‌ای لای خمیرهای کره‌ایمون استفاده میکنیم، از قبیل ناپلون، زبان، نازک. واسه لا رفتن روغن خمیرهای کره‌ای استفاده میشه و باقلوا این چیزا هم استفاده میکنن. و روغن بعدی که ما داریم روغن مایه است که اونم دیگه همه باهاشون آشنایی داریم. اونم باز روغن مایه دو نوعه، یکی سرخ کردنیه، اون یکی سویاست. سرخ کردنی تو کارهای از قبیل زولبیا، بامیا، بعد اینجور چیز استفاده میشه چون نسبت به حرارت مقاومن. بعد ولی سویا اینا داخل خمیر ریخته میشه و به خاطر همون استفاده میکنیم. بعد از روغن بریم سراغ آرد و نشاسته هام و این قبیل چیزا. ما اینجا الان نمونه های کوچیکی شکر داریم که همه دیگه این شکر رو میشناسن. شکر هم دو نوعه، شکر قهوه‌ای، شکر سپید. شکر قهوه‌ای ما فعلا تو این کارگاه موجود نداره، به خاطر همون نذاشتیم، ولی همه شکری با رنگ قهوه‌ای. و دومین چیزی که داریم خاکگنده. خاکگند همون شکره، همون شکر این خاکگند، ولی آسیاب شده، با دستگاه آسیابش کردن، اینها پودر شده بدون دون، در حالی که شکر دون داره، خاکگند دون نداره، صافه، یه دسته. سومین چیزی که داریم آردمونه و شناخت آرد قنادی خیلی مهمه. آردی که تو قنادی استفاده میشه آرد نوله، یعنی 60% سبوسگیری شده. آرد نول معمولا باید جوندار باشه، یعنی هم آبخوری بالا داشته باشه و هم سبوسگیری شده باشه. آردمون اگه خوب باشه نمک کم میبره، آردمون اگه خوب باشه آب لیمو، جوهر لیمو کم میبره. ولی نه، آردمون اگه ضعیف باشه هم خمیر شلوولی داریم، خمیر بیحالی داریم و کیفیت کاری بهتری به دست نمیاریم. سومین آردی که داریم آرد نشاسته است. این آرد نشاسته معمولاً اینجوری بهتون بگم توی قنادا معروف به آرد ذرته، ولی در اصل آرد ذرت نیست، آرد نشاسته است، یعنی نشاسته آسیاب شده. اگه شما مثلا تو شیر داغ یا آب داغ اینو بریزین یه حالت لختگی و جمع کنندگی داره و باعث میشه که خودشو بگیره، مصارف خیلی زیادی داره. این آرد ذرت معمولاً ما واسه پختن کرم داخل کیک ها به خاطر پوک کردنش استفاده میکنیم. و اما سومین آردی که چیزی که داریم شیر خشکه. شیر خشک همون شیر خودمونه که با فشار تبدیل میشه به شیر خشک. بعد نارگیل، پودر نارگیل. پودر نارگیل باز مصارف زیادی داره تو تزیینات، توی پخت خود شیرینیا، از قبیل نارگیلینا یا گیفی نارگیلی استفاده های زیادی ازش میکنیم و خیلی چیزا از قبیل دیگه، پودر کاکائو، زنجبیل، ارزم به حضور عالی، هل آسیاب شده
که من اینا رو اگر میخواستم همه اینا رو بچینم رو میز باید کل میز رو میگرفت. بعد که کل دوره یواش یواش تو موقع مصرف دونه دونه به شما توضیح لازم رو خواهم داشت. و یه چیزی هم هست که ضروری دیدم واسهتون توضیح بدم و همه شماها اونو میشناسین، خمیر مایه است. این خمیر مایه خشکه. این خمیر مایه با آب ولر مخلوط میشه و مولکولای داخلش فعال میشه و شروع میکنن به پف کردن. به این میگیم خمیر مایه خشک. و یه نوع خمیر مایه هم داریم به نام خمیر مایه تر. این خمیر مایه دیگه نیاز به خیس کردن نداره. وقتی خمیرمون رو میگیریم یه نمه اولش باید سب بگیریم، خمیرهایی که نیاز به خمیر مایه دارن، بعد از این بهش اضافه میکنیم. این خودش تره، حاضره، اضافه میکنیم تا خمیر سب باعث باز شدن این بشه. وقتی که باز شد به اندازه مجازیتش شلش میکنیم، بعد ازش استفاده میکنیم. بعد اینا جوهر لیمو در اصل کار آب لیمو رو انجام میده و خیلی غلیظتر از آب لیمو است. خیلی غلیظه. ما مثلا برای یه شربت یا باری که میذاریم واسه 50 کیلو شکر 3 تا قاشق از این، 3 تا پیمانه از این جلوی رشد کردن یه 50 کیلویی رو میگیره. بعد توی داخل خمیر هم اگه آردمون ضعیف باشه از جوهر لیمو استفاده میکنیم. بهبود دهنده اینا معمولا تو نونای حجیم استفاده میشه. انواع اقسام داریم بهبود دهنده، 0.5 0.6 که هر کدوم کارایی خودشو داره. 0.5 معمولا تو نونای حجیم یا تو دانمارکی هایی که خمیرشون ضعیفه استفاده میشه به حالت پف شوندگی به خمیر، به جنسی که از فر در میاد میده. بعد ولی 0.6 درست حجم میکنه ولی بافتش یه جوری که جنس رو یه نمه خشک تحویل میده، نرم تحویل نمیده. بعد پکن پودر همه به عنوان پف کننده میشناسن ولی در اصل پکن پودر پف کننده نیست. پکن پودر ترد کننده است، جنس رو ترد میکنه. ما مثلا خمیر خشکی که داریم میگیریم تو برنامه‌های بعدی طرز گرفتن خمیر خشک رو میخوام آموزش بدم، میبینین که ما از پکن پودر واسه ترد کردن نونامون استفاده میکنیم که نونامون رو ترد میکنه. ما ترد شونده 3-4 نوع داریم. این یکی نمک میوه است. اینا ظاهرا یکیه. پکن پودر سفیده، این یه نمه رنگش تیره است ولی از لحاظ مزه نمک میوه تلختر از پکنه. ما 4 نوع ترد کننده داریم. ترد کننده، پوچ کننده داریم. اینجوری بگم پوچ کننده از همه اینو قوی آمونیاک، که آمونیاک از لحاظ بهداشت غیر قانونیه و مصرف آن قدغنه. دومین پوچ کننده ما که یه درجه پایین تر از آمونیاک غذایی، آمونیاک ما نه آمونیاک صنعتی، اون آمونیاک نیست، مثل این پودره ولی اون غذاییه، ولی بهداشتی غیر بهداشتی قدغن. بعد اون یه درجه پایین تر از اون پوچ کننده از لحاظ قدرت جوش شیرینه. جوش شیرین اونم قدغنه به خاطر بهداشت، چون واسه بدن مضره، بیش از حد غلیظن اینا. بعد سومین درجه پوچ کننده نمک میوه است. اینه نمک میوه است. شما مثلا اگه قرار باشه جوش شیرین 1 قاشق 1 پیمانه کوچیک استفاده بکنید،
از نمک میوه باید 4 تا قاشق استفاده کنید تا کار جوش شیرین رو به شما بکنه. بعد اون پوچ کننده از نمک میوه ضعیفتر پکن پودره. پکن پودر ضعیفتر از نمک میوه است. شما 4 تا قاشق از این نمک میوه استفاده کنید، از پکن پودر باید 7 تا 8 تا قاشق استفاده کنید تا کارایی نمک میوه رو به شما بده. بعد طعم دهنده وانیل باز ما وانیلای انواع اقسام و مدل‌های وانیل داریم. وانیل مایع داریم که تیره رنگه و وانیل پودری داریم که به خاطر عطر و بو استفاده میشه. الان این وانیل سفید خوشبوه، اما استفاده از وانیل به این شرایط نیست که شما مثلا قاشق رو پر کنید، پیمانتون رو پر کنید، داخل وسایل بریزید. نه، اگه بیش از حد ازش استفاده بکنید جنس شما، شیرینی شما به تلخی میزنه. اندازش خیلی مهمه، اندازه مصرف کل همه اینا خیلی مهمه. شما باید اندازه مصرف همه چیز رو بدونید. بعد یه سری دیگه جنس‌های دیگه داریم، چون من اینجا به ردیف چیده شده، به ردیف هم اینجوری میام جلو. قالبا چیزای قالب زبون تو قالب 4 پر و اینجور چیزا که جنس‌های دل بخواهیه. حالا شما خونه یه جنسی میخواین بزنید، از قالب گرد میتونین استفاده کنید، قلب میتونین استفاده کنید، اشک میتونین استفاده کنید، اما اقسام مدل ها داره که اینا دیگه دل بخواهیه. هر کس به سلیقه خودش، به نوع شیرینی خودش از این نوع قالبا استفاده میکنه. بعد یه چیز اساسی که مورد نیاز هر قنادیه، هفت‌چرخ. این هفت‌چرخ واسه برش خمیر با اندازه منظمه که اندازه‌شو شما نسبت به اون خواستتون تنظیم میکنید، سفتش میکنید، بعد برش میدید. کاری که میکنه کل برشاش در یه اندازه است و بهتره از نوع آلمانیش استفاده بشه، چون حالا خراب نمیشه، کند نمیشه، از بین نمیره و متاسفانه خیلی گرونه. قلتک ناپلون یه چیز ساده است، قلتک با دونه ها. اینم واسه روی خمیرا ایجاد کردن سوراخ و فلان و اینجور چیزا به کار میاد. میگم بعضی چیزا هستن که دل بخواهیه، نیاز نیست تو همه جا باشه. مثلا با شونه هم شما میکنید همین کارهای اینو انجام بدید. بعد کارد برش که دیگه اینجور چیزا رو نیاز به معرفی نداره. و اما من قرار شد جنس‌های مصرفیمون رو معرفی کنم. کرمفیل. ما اینجا از کرمفیل، بهترین نوع کرمفیل که چی؟ مال گلنامپوراتوسه، از اون استفاده میکنیم که با شیر درست میشه، در مقابل حرارت مقاومه و رنگ و شکل دیگه به خودش نمیگیره و ماندگاری بالایی داره. خیلی هم خوشخوراک. بعد یه نوع کرمفیل دیگه هم که استفاده میکنیم، کرمفیل کارامله. این طعمش طعم وانیلیه، این طعمش طعم کارامله. این طعمش طعم کارامله. اینا چیزایی هستن که سلیقه‌ای هستن.
حالا هر کی با طعم خودش، با اون کارایی که میخواد ازش مصرف کنه ازش استفاده میکنه. و اما یه چیز دیگه که ما داریم نوتلاست. ما حالا شاید خیلی کارخونه ها نه، ولی تو این کارخونه ما نوتلا یکی از پرمصرف ترین چیزه. البته به خاطر قیمت بالای نوتلا و نوتلا فندقی آلمانی ما دیگه بدون اینکه خودمون دلمون بخواد از نوتلاهای ایرانی استفاده میکنیم. عطر و مزه اون نوتلای اصلی یه چیز دیگه است، اینجوری بهت بگم. ولی اینم کار را بندازه، کارمونو را میندازه. ولی اونایی که تو خونه واسه خودشون میخوان پخت خودشون از نوتلا استفاده کنن، خب این یه چیز طبیعی و مسلمیه که نوتلای آلمانی بهتر جوابگوه. بعد ژله آناناسی. این ژله در اصل آب و شکره، ولی بهش آگار و ژلاتین اضافه میشه و این ژلاتین آگار باعث میشه این ژله اینجوری سفت و قابل شره نباشه، حالت آبکی در بیاد. که از این نوع ژله واسه مصارف خیلی چیزا استفاده میشه. یکی از این مصارف این واسه همین مربای سیبه که وقتی مربا سیبو شما سیبو آسیاب کردین، چرخش کردین، با آب گذاشتین جوشید، بهش از همین ژله میزنن، هم به خاطر طعم دهندگیش، هم به خاطر سفت کردنش. ببینید چه سفته مرباش، خب سفت کردن، از همین ژله استفاده میکنم و نشاسته میریزن که اینو جمعش کنه، آبشو بگیره، حالت سفتی ایجاد کنه. بعد ما توی کارگاه از این ژله با طور روکاری‌های جنسامون استفاده میکنیم، از قبیل آلمانی نوتلا و الستیان. خیلی چیزا مصرف بالایی هم داره، مخصوصا شبای عید، چون براق میشه جنسش. وقتی اینو میذاریم آب میشه و با قلم میکشیم روی جنسامون، باعث میشه که هم چسبندگی داشته باشه واسه روکاری و هم واسه براقیت جنس استفاده میشه. بعد یه چیز دیگه هم که الان خیلی پر مصرفه، مربای سیبه. این مربای سیب خالیه، سیبو چرخ میکنن و 1:1.5 شکر میخوره و داخل داغزن پخته میشه. چون اگه با دست قرار باشه بپزیم، باید کمکش کنیم، هی تون مخلوطش کنیم تا تهش نگیره و قوام اومدنش وقتی که 1 ساعت یعنی به جوش اومد، 1 ساعت باید گل بخوره. بعد 1 ساعت بهش ژله اضافه میشه، نشاسته اضافه میشه تا اینجوری سفت به عمل بیاد. البته اینجوری سفتش هم خیلی قنادا استفاده میکنم، ولی ما استفاده نمی کنیم چون سریع نونامون آبشو میگیرن. این آبش چون سفته آب کمی داره، سریع نونامون آبشو میگیرن و یه حالت خشکی به دست میده، خوشمزه نمیشه. خب ما میایم این مربا رو که طول برنامه‌های دیگه بهتون نشون میدم، با گلاب شلش میکنیم در حد اندازه، نه زیاد آبکی. واسه حالا هر مصارفی که نیاز باشیم به اون اندازه شلش میکنیم با گلاب. بعدش که شلش کردیم، یعنی در اصل شما به این یه رطوبت بالایی دادیم و چون آبکی شد یه نمه دیگه، یه نمه نونمون آب اینو بگیره، باز حالت نرمی، بافت نرمی و خوشمزدگی رو تو دهن حفظ میکنه. بعد خیلی چیزای دیگه هم داریم، شربت داریم، طرز تهیه شربت، کرم، همه اینا رو من پله به پله جلو میرم. اول خواستم
یه معرفی از وسایلی که تو کارگاه زیاد مصرف داریم و به شما عرضه بدم، شما ببینید چه چیزایی مصرف داریم، بعد پله به پله میریم جلو. ایشالله بعد این کلاس هایی که تشکیل میشه، فیلم هایی که واسه شما گذاشته میشه، یه حالت پلکانی داره. ما مثلا مستقیم نمیرم من طرز پخت و مثلا فلان شیرینی رو بذارم، لطیفه بذارم، خامه‌ای بذارم، کیک بذارم. خب من دوست دارم آقایی خانومی که میخواد به این حرفه علاقه داره، از اول بسم الله شناخت کامل بره جلو، نه که شناخت نداشته باشه یهو مثلا بیاد مثلا کیک درست کنه. متوجه؟ این معلومه که به فردا به مشکل میخوره. ولی با شناخت کامل پلکانی بیاد جلو، باعث میشه خبره‌تر و با دانش کاملتر بیاد جلو. من میدونم خیلی از کسایی که این فیلم و این برنامه رو میخوام ببینن، اکثریتشون قناد هستن، اومدن حالا یه سبکی یا یه مدلی یا یه چیز دیگه یاد بگیرن، ولی من مجبورم عموم مردم رو درکشون کنم و عموم مردم رو در نظر بگیرم. یه آقایی یه خانومی که تازه میخواد بسم الله بگه شروع کنه، این باید مواد اولیه‌ش هم بشناسه. سعی میکنم فیلم ها رو کوتاه بگیرم که حوصلتون سر نره و از ذوق و شوق نیفتین. تا اینجا بس میدونم تقریبا شناخت پیدا کردیم. پله به پله، فایل به فایل. اول شروع میکنم از گرفتن خمیرهای دانمارکی، خمیر خشک، لایه ها، پله به پله. بعد شروع میکنم به مدل در آوردن این جنس ها جلوی چشم همتون که همتون ببینید، یاد بگیرید. هر ایرادی هم داشتین بپرسین تا اونجایی که بلد باشم که ایشالله شرمنده‌تونم نمیشم، جوابگوی همتون هستم. ایشالله تنی سالم داشته باشین. شما رو به خدای منان میسپارم. تا برنامه بعدی، بدرود.